ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرانی. علاقمندان سلسله گفتارها از شاهنامه در خاطر دارند که چون کیخسرو از فرنگیس زاده شد، پیران پیش شبانانش به کوه قلو برد و از شبانان خواستگاری کرد که بر او آسیبی نرسد و هم یک دایه با وی فرستاد. کیخسرو در 7 سالگی از چوب کمان و از پر پیکان ساخت و آهنگ نخچیر کرد. در 10 سالگی به جنگ گراز و گرگان پرداخت. شبان پیش پیران به گله آمد که نزد کیخسرو شکار نخچیر و شیر دمان همان است و همان. پیران بخندید و گفت نماند نژاد و هنر در نهفت. و بعد به کیخسرو گفت که با تو توران زمین رخشنده باد و او را با خود به ایوان خیش آورد. در این میان از نزدیک افراسیاب پیش پیران کس آمد با این گله که چرا نبیره افراسیاب را شبان می پرورده است. پیران پاسخ داد که کیخسرو با شبانان بزرگ شده است، از این باعث در سر او خرد نیست. اگر افراسیاب بخواهد کیخسرو را پیش او می آرد، بدان شرط که افراسیاب بر رسم شاهان سوگند خورد که به کودک ستم نخواهد کرد. افراسیاب چنین کرد. پیران به دل شادمان نزد کیخسرو آمد و گفت که از خود خرد را دور کند و در پیش افراسیاب خود را دیوانوار و بیگانوار وانماید. پس پیران کیخسرو را پیش افراسیاب آورد. افراسیاب از دیدن او ناامید شد و از او چند سوال کرد، اما کیخسرو پاسخهای دیوانوار میداد. افراسیاب غمی شد، زیرا اگر او از سر سوال کند کیخسرو از پای پاسخ میداد. سپس از پیران خواست تا کیخسرو را به سیاوخش گرد ببرد. فرنگیس نیز آنجا آمد. پیران چنین کرد و از بیش و کمها همه را برای کیخسرو آماده ساخت و در خود میبالید که از خون سیاوش چنین نرد سبز رویده. در این میان کاووس از کشته شدن سیاوش آگاه شد. ایرانیان همه سیاه و کبود پوشیده به جای کلاه
خاک بر سر زده میان بسته به سوگ سیاوش آمدند. این خبر شوم به زابلستان به گوش رستم نیز رسید. رستم زود به درگاه کاووس شاه آمد و سوگند خورد که از آن ترک تیره روان کین سیاوش را خواهد کشید. کنون من دل و مغز تا زنده‌ام به کین سیاوخش آگندم. همکنون دنباله داستان را برایتان تقدیم میکنیم. گویندگان بیرنگ کهدامنی، کمینه، شمس‌الدین و گلنسا زمانی. کشتن رستم، سودابه را و لشکر کشیدن. نگه کرد کاووس در چهر اوی، چنان اشک خونین و آن مهر اوی. نداد ایچ پاسخ، مرو راز شرم، فرو ریخت از دیدگان آب گرم. تهمتن برفت از بر تخت اوی، سوی کاخ سودابه بنهاد روی. ز پرده به گیسوش بیرون کشید، ز تخت بزرگیش در خون کشید. به خنجر به دونیمه کردش براه، نجنبید بر تخت کاووس شاه. تهمتن چو پرداخت از کار اوی، دلش تیزتر شد ز آزار اوی. بیامد به درگاه با سوگ و درد، پر از خون دو دیده دو رخساره زرد. همه شهر ایران به ماتم شدند، پر از درد نزدیک رستم شدند. به یک هفته با سوگ و با آب چشم، به درگاه بنشست با درد و خشم. به هشتم بزد نای رویین و کوس، بیامد به درگاه گودرز و توس. چو شیدوش و فرهاد و گرگین و گیو، چو رهام و شاپور و خراد نیو. فریبرز و کاووس و بهرام شیر، گرازه که بود اژدهای دلیر. چو گستهم و چون زنگه شاوران، چو اشکش که بود و ز جنگاوران. فرامرز پور گو پیلتن، زواره که بود و سر انجمن. بدیشان چنین گفت رستم که من، بدین کین نهادم دل و جان و تن. که اندر جهان
چون سیاوش سوار، نبندد کمر نیز یک نامدار. چون این کار یکسر مدارید خرد، کین کینه را خورد نتوان شمرد. ز دلها همه ترس بیرون کنید، زمین را ز خون رود جیحون کنید. به یزدان که تا در جهان زنده ام، به درد سیاوش دل آگنده ام. بدان شخ بینم کجا خون اوی، فرو ریخت ناکار دیده گروی. بمالید خواهم همه چشم و روی، مگر بر دلم کم شود درد اوی. وگر همچنانم برو بسته چنگ، نهاده بگردن برم پالهنگ. به خاک افگند خار چون گوسفند، دو دستم ببسته به خم کمند. وگرنه من و گرز و شمشیر تیز، برانگیزم اندر جهان رستخیز. نبیند دو چشمم مگر گرد رزم، حرام است بر جان من جام بزم. کنارنگ با پهلوان هر که بود، چوزان گونه گفتار رستم شنود. همه برگرفتند یک سر خروش، تو گفتی که ایران برآمد به جوش. از ایران یکی بانگ بر شد به ابر، تو گفتی زمین شد کنام هژبر. بزد مهره بر پشت پیلان به جام، سپه تیغ کین برکشید از نیام. برآمد خروشیدن گاودم، دم نای رویین و رویین خم. جهان شد پر از کین افراسیاب، به دریا تو گفتی به جوش آمد آب. نبود جای پوینده را بر زمین، ز نیزه هوا ماند اندر کمین. ستاره به جنگ اندر آمد نخست، زمان و زمین دست بد را بشست. ببستند گردان ایران میان، به پیش اندرون اختر کاویان. گزین کرد پس رستم زابلی، ز گردان شمشیر زن کابلی. از ایران و از بیشه نارون، شدند از یلان 100,000 انجمن. کشتن فرامرز و رازاد را.
سپه را فرامرز بود پیش رو، که فرزند او بود و سالار نو. همی رفت تا مرز توران رسید، که از دیدگه دیدبانش بدید. ورازاد شاه سپیجاب بود، میان گوان در خوشاب بود. چو آمد به گوش اندرش کرنای، دمی بوق و آواز هندی درای. بزد کوس و لشکر به هامون کشید، زی هامون به دریای خون آورید. سپه بود شمشیر زن 30,000، که بودند شایسته کارزار. ورازاد از قلب لشکر برفت، بیامد به نزد فرامرز تفت. بپرسید و گفتش چی مردی بگو، چرا کرده ای سوی این مرز روی؟ همانا به فرمان شاه آمدی، گر از پهلوان سپاه آمدی. نداری زی افراسیاب آگهی، زی اورنگ و از تخت و تاج مهی. سزد گر بگویی مرا نام خویش، ببینی بدین کار فرجام خویش. نباید که بینام بر دستی من، روانت براید ز تاریک تن. فرامرز گفت ای گوی شور بخت، منم باری آن پهلوانی درخت. که بر دست او شیر پیچان شود، چو خشم آورد پیل بیجان شود. مرا با تو بدگوهر دیوزاد، چرا کرد باید چه و چند یاد. گوی پیلتن با سپاه از پس است، که اندر جهان کینه خواه او بس است. بکین سیاوش کمر برمیان، ببست و بیامد چو شیر ژیان. برآرد از این مرز بی عرض دود، هوا گردی او را نیارد بسود. ورازاد بشنید گفتار اوی، همه خام دانست پیکار اوی. به لشکر بفرمود کاندر نهید، کمان را سراسر به زه برنهید. رده برکشید از دو روی از سپاه، به سر برنهاده از آهن کلاه. ز هر سو برآمد ز لشکر خروش، همی کر شد از ناله کوس گوش. چو آواز کوس آمد و کرنای، فرامرز را دل برآمد ز جای. در آمد به کردار پیل ژیان، به بازو کمان و کمر برمیان. به یک حمله کردن ز گردان 1000، بیفکند و برگشت از کارزار. همی شد فرامرز نیزه به دست، ورازاد را پای رفتن ببست. درفش سپهدار ترکان بدید، چو شیر از میان سپه بردمید. برانگیخت از جای شبرنگ را، بیفشرد بر نیزه بر چنگ را. یکی نیزه زد بر کمربند اوی، که بگسست خفتان و پیوند اوی. چنان برگرفتش ز زین خدنگ، که گفتی یکی پشه دارد به چنگ. بیفکند بر خاک و آمد فرود، سیاوخش را داد چندی درود. سر نامور دور کرد از تنش، به خون اندر آلود پیراهنش. چنین گفت کینت سری کین نخوست، پراکنده شد تخم و از خاک رست. به بوم و برش آتش اندر زدند، همی دود بر شد و چرخید بلند. یکی نامه بنوشت نزد پدر، ز کار ورازادی پرخاشور. که ایدر کشادم در کین و جنگ، ورا برگرفتم ز زین خدنگ. به کین سیاوش
بریدم سرش، برانگیختم آتش از کشورش. لشکر کشیدن سرخه به جنگ رستم. و آن سو روان شد نوندی براه، به نزدیک سالار توران سپاه. که آمد بکین رستمی پیلتن، بزرگان ایران شدند انجمن. و آزاد را سر بریدند زار، برآورده از مرز توران دیمار. سپه را سراسر به هم برزدند، به بوم و برش آتش اندر زدند. چو بشنید افراسیاب این سخن، غمی گشت از آن گفته های کهن. که بشنیده بود از لبی بخردان، ز اخترشناسان و از موبدان. ز کشور سراسر مهان را بخواند، درم داد و گنجی کهن برفشاند. نماند ایچ در دشت اسپان یله، بیاورد چوپان به میدان گله. دری گنج و کوپال و برگستوان، همان تیغ و تیر و کمانی گوان. همان گنج دینار و زر و گوهر، همان افسر و طوق و زرین کمر. ز دستور و گنجور بستود کلید، همه کاخ و میدان درم گسترید. چو لشکر سراسر شد آراسته، بر ایشان پراکنده شد خواسته. بزد کوس رویین و هندی درای، سواران سوی رزم کردند رای. شهنشه چو از گنگ بیرون کشید، سپه را ز تنگی به هامون کشید. ز کنداوران سرخه را پیش خواند، ز رستم فراوان سخنها براند. بدو گفت شمشیر زن 30,000، ببر نامدار از بری کارزار. به سوی سپیجاب رو همچو باد، ز آرام و شادی مکن هیچ یاد. فرامرز آنجاست با لشکرش، بباید فرستاد ایدر سرش. نگه دار جان از بدی پوری زال، به جنگت نباشد جزو کس همال. به جایی که پرخاش جوید پلنگ، سگی کارزاری چی سنجد به جنگ. تو فرزندی و نیک خواهی منی، ستونی سپاهی و ماهی منی. چو بیدار دل باشی و راه جوی، کی آرد نهادن به سوی تو روی. کنون پیش رو باش و بیدار باش، سپه را ز رستم نگهدار باش. بدو گفت سرخه که ای شهریار، ز جانی تهمتن برآرم دمار. فرامرز را دست بسته چو سنگ، به گردن نهاده ورا پالهنگ. بیارم به درگاه افراسیاب، سری نیزه بگذارم از آفتاب. ز پیشی پدر سرخه بیرون کشید،
درفش و سپه سوی هامون کشید، به سوی سپیجاب آمد چو باد، جز اندیشه رسم نامد شیاد. طلایه چو گردی سپه دید رفت، بپیچید سوی فرامرز تفت. خروشی سواران و اسپان ز دشت، ز خورشید ناهید برتر گذشت. درخشیدنی تیغی الماس گون، سنانهای آهار داده به خون. تو گفتی که بر شد ز گیتی بخار، برافروخت از آن آتشی کارزار. ز کشته فکنده به هر سو سران، زمین کوه گشت از کران تا کران. چو سرخه بدان گونه پیکار دید، سنانی فرامرز سالار دید. اینان را به گوری سرافراز داد، و نیزه در آمد کمان باز داد. فرامرز بگذاشت قلبی سپاه، سوی سرخه با نیزه شد کینه خواه. یکی نیزه زد همچو آذرگوش است، ز کوه ببردش سوی یالی است. ز نیروی اسپان و از زخم سخت، فرامرز را نیزه شد لخت لخت. ز توران سران سوی او آمدند، پر از کین و پرخاش جوی آمدند. بدانست سرخه که پایابی اوی، ندارد غمی شد بپیچید روی. پس اندر فرامرز چون پیلی مست، همی تاخت با تیغ هندی به دست. سواران ایران به کردار دیو، دمان از پسش برکشیده غریو. فرامرز چون سرخه را یافت چنگ، بیازید بر سان تازان پلنگ. کمربند بگرفت و از پشت زین، برآورد و ناگه بزد بر زمین. پیاده به پیش اندر افکند خار، به لشکرگه آوردش از کارزار. درفشی تهمتن همانگه ز راه، پدید آمد و بانگ پیل و سپاه. فرامرز پیشی پدر شد چو گرد، به پیروزی از روزگاری نبرد. به پیش اندرون سرخه را بسته دست، بریده و رازاد را یال پست. همه غار و هامون پر از کشته بود، سری دشمن از جنگ برگشته بود. سپاه آفرین خواند بر پهلوان، بران نام بردار گردی جوان. تهمتن بر او آفرین کرد نیز، به درویش بخشید بسیار چیز. یکی داستان زد بر او پیلتن، که هر کس که سر برکشد ز انجمن. هنر باید و گوهری نامدار، خرد یار و فرهنگش آموزگار. چو این چار گوهر به جای آورد، به مردی جهان زیری پای آورد. از آتش نبینی جز افروختن، جهانی چو پیش آیدش سوختن. فرامرز نشگفت اگر سرکش است، که پولاد را دل پر از آتش است. چو آورد با سنگ خارا کند، ز دل راز خویش آشکارا کند. به سرخه نگه کرد پس پیلتن، یکی سرو آزاد بود در چمن. برش چون بری شیر و رخ چون بهار، ز مشکی سیه کرده بر گل نگار. بفرمود پس تا برندش به دشت، ابا خنجر و روزبانان و تشت. ببندند دستش به خم کمند، بمالند بر خاک چون گوسفند. بسانی سیاوش سرش را ز تن، ببرند و کرگس بپوشد کفن. چو بشنید طوسی سپهبد برفت، به خون ریختن روی بنهاد تفت. بدو سرخه گفت ای سرافراز شاه، چرا کشت خواهی مرا بیگناه. سیاوش مرا بود همسال و دوست، روانم پر از درد و اندوه اوست. مرا دیده پر آب بود روز و شب، همیشه به نفرین گشادم دو لب. بران کس که آن شاه را سر گرفت، بران کس که آن تشت و خنجر گرفت. دلی توست بخشایش آورد سخت، بران نام بردار گم کرده بخت. بری رستم آمد بگفت این سخن،
که افکنده پوری سپهدار بوم. چنین گفت رستم که گر شهریار چنان داغ دل شاید و سوگوار. همیشه دل و جان افراسیاب پر از درد بادا دو دیده پرآب. همین کودک از پشتیان بد هنر همه چاره و حیله سازد دیگر. نشانده سیاوش به خاک اندرون بر و یال و مویش شده غرق خون. به جان و سری شاه ایران زمین سرافراز کاووس با آفرین. که تا من به گیتی بوم زنده را زی ترکان اگر شاه و گر بنده را. هر آن کس که یابم سرش را ز تن ببرم از آن مرز و از انجمن. به سوی زواره نگه کرد شیر بفرمودشان خونی بس ناگزیر. همان تشت و خنجر زواره ببرد جوان را بدان روز بانان سپرد. سرش را به خنجر بریدند زار زمانی خروشید و برگشت کار. جهانا چی خواهی ز پروردگان؟ چی پروردگان داغ دل بردگان؟ سر از تن جدا کرد و بردار کرد دو پای از بری سر نگونسار کرد. بران کشته از کین برافشاند خاک تنش را به خنجر بکردند چاک. لشکر کشیدن افراسیاب به کین پسر. چو لشکر بیامد ز دشت نبرد تنان پر ز خون و سران پر ز گرد. بگفتند کان نامور کشته شد چنان دولت تیز برگشته شد. بریده سرش را نگونسار کرد تنش را به خون غرقه بردار کرد. همه شهر ایران کمر بستند ز کین سیاوش جگر خستند. نگون شد سر و تاج افراسیاب همی کند موی و همی ریخت آب. همه جامه خسروی کرد چاک خروشان به سربر برافشاند خاک. همی گفت رادا دلیرا گوا سرا نامدارا یلا خسروا. دریغان رخ ارغوانی چو ماه دریغان بر و برز و بالای شاه. نجوید پدر هیچ آرامگاه مگر زین چرمه به آوردگاه. چنین گفت با لشکر افراسیاب که بر ما سر آمد کنون خورد و خواب. همه کینه را چشم روشن کنید نهالی ز خفتان و جوشن کنید. چو برخاست آوای کوس از درش بپوشید جوشن همه لشکرش.
بزد نای رویین ابر پشت پیل، جهان شد ز لشکر چو دریای نیل. چو بر کوهه پیل بربست کوس، همی آسمان بر زمین داد بوس. به گردان لشکرش آواز کرد که ای نامداران و مردان مرد. چو برخیزد آواز کوس از دو روی، نجوید زمان مرد پرخاشجوی. همه رزم را دل پر از کین کنیم، تن دشمنان جای ژوپین کنیم. بگفتین و فرمود تا کرنای، دمیدند با سنج و هندی درای. خروش آمد و ناله گاودم، دم نای سرغین و رویین خم. زمین آمد از نعل اسپان به جوش، به ابر اندر آمد ز لشکر خروش. چو برخاست از دشت گرد سپاه، کس آمد بر رستم کینه خواه. که آمد سپهدار افراسیاب، سپاهی دمان همچو کشتی بر آب. همه ساخته کینه و جنگ را، همه تیز کرده به خون چنگ را. سپهبد گو پیلتن چون شنید، که آمد سپهدار توران پدید. برفتند با کاویانی درفش، ز تیغ دلیران هوا شد بنفش. برآمد خروش سپاه از دو روی، جهان شد پر از مردم جنگجوی. تو گفتی نه شب بود پیدا نه روز، نهان گشت خورشید گیتی فروز. خور و ماه گفتی به رنگ اندر است، ستاره به کام نهنگ اندر است. سپهدار توران برآراست جنگ، گرفتند کوپال و ژوپین به چنگ. بیامد سوی میمنه بارمان، ز ترکان سپاهی دوان و دمان. سوی میسره کهرم تیغ زن، به قلب اندرون خسرو انجمن. وزان روی رستم سپه برکشید، زمین شد ز گرد یلان ناپدید. چو گودرز کشواد بر میسره، هجیر و گرانمایگان یکسره. بیاراست بر میمنه گیو و طوس، سواران بیدار با بوق و کوس. تهمتن بسیجید مر جنگ را، برافراشت از کین دل تنگ را. بسازید بر قلبگه جای خیش، زواره پس اندر فرامرز پیش. شد از سم اسپان زمین مشک رنگ، ز نیزه هوا همچو پشت پلنگ. درخشیدن تیغ‌های بنفش، به ابر اندر آمد سنان درفش. تو گفتی هوا کوه آهن شده است، سر کوه پرترگ و جوشن شده است. چنین بود هر دو سپه همگروه، نه زان سو ستوه و نه زین سو شکوه.
شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.